اهل کاشانم، پیشم نقاشیست. گاه گاهی قفسی میسازم با رنگ، میفروشم به شما تا به آواز شقایق که در آن زندانیست دل تنهاییتان تازه شود. چه خیالی میدانم، پرده‌ام بیجان است. خوب میدانم حوض نقاشی من بیماری است. پدرم پشت دوبار آمدن چلچله ها، پشت دو برف. پدرم پشت دو خوابیدن در مهتابی. پدرم پشت زمانها مرده است. پدرم وقتی مرد آسمان آبی بود. مادرم بیخبر از خواب پرید، خواهرم زیبا شد. پدرم وقتی مرد پاسبانها همه شاعر بودند. مرد بقال از من پرسید چند من خربوزه میخواهی؟ من از او پرسیدم دل خوش سیری چند. پدرم نقاشی میکرد، تار هم میساخت، تار هم میزد، خط خوبی هم داشت. باغ ما در طرف سایه دانایی بود. باغ ما جای گره خوردن احساس و گیاه. باغ ما نقطه برخورد نگاه و قفس و آینه بود. باغ ما شاید قوسی از دایره سبز سعادت بود. میوه کال خدا را آن روز میجویدم در خواب. آب بی فلسفه میخوردم، توت بی دانش میچیدم. تا اناری ترکی بر می داشت دست فواره خواهش میشد. تا چلوی میخواند سینه از ذوق شنیدن میسوخت. گاه تنهایی صورتش را به پس پنجره میچسبانید. شوق میآمد دست در گردن حس میانداخت. فکر بازی میکرد. زندگی چیزی بود مثل یک بارش عید، یک چنار پرسار. زندگی در آن وقت صفی از نور و عروسک بود. یک بغل آزادی بود. زندگی در آن وقت حوض موسیقی بود. طفل پاورچین دور شد. کم کم در کوچه سنجاقک ها بار خود را بستم. رفتم از شهر خیالات سبک بیرون. دلم از قربت سنجاقک پر. من به مهمانی دنیا رفتم. من به دشت اندوه، من به باغ عرفان، من به ایوان چراغانی دانش رفتم از پله مذهب بالا تا ته کوچه شک، تا هوای خنک استغنا، تا شب خیس محبت رفتم. من به دیدار کسی رفتم در آن سر عشق. چیزها دیدم در روی زمین. کودکی دیدم ماه را بو می کرد. قفسی بیدر دیدم که در آن روشنی پر میزد. نردبانی که از آن عشق میرفت به بام ملکوت. من زنی را دیدم نور در هاون میکوبید. ظهر در سفره آنان نان بود، سبزی بود، دوری شبنم بود، کاسه داغ محبت بود. من گدایی دیدم در به در میرفت، آواز چکاوک میخواست و سپوری که به یک پوسته خربزه میبرد نماز. بره‌ای را دیدم بادبادک میخورد. من الاغی دیدم یونجه را میفهمید. در چراگاه نصیحت گاوی دیدم سیر. شاعری دیدم هنگام خطاب به گل سوسن میگفت شما. من کتابی دیدم واژه هایش همه از جنس بلور. کاغذی دیدم از جنس بهار. موزه‌ای دیدم دور از سبزه، مسجدی دور از آب. سر بالین فقیهی نومید کوزه‌ای دیدم لبریز سؤال. قاطری دیدم بارش انشا. اشتری دیدم بارش سبد خالی پند امثال. عارفی دیدم بارش تنناها یاهو. من قطاری دیدم روشنایی می برد. من قطاری دیدم فقه می برد و چه سنگین می رفت. من قطاری دیدم که سیاست می برد و چه خالی می رفت. من قطاری دیدم تخم نیلوفر و آواز قناری می برد و هواپیمایی که در آن اوج هزاران پایی خاک از شیشه آن پیدا بود. کاکل پوپک، خالهای پروانه، عکس قوکی در حوض و عبور مگس از کوچه تنهایی. خواهش روشنه گنجشک وقتی از روی چناری به زمین می آید و بلوغ خورشید و هماغوشی زیبای عروسک با صبح. پله هایی که به گلخانه شهوت می رفت. پله هایی که به سردابه الکل می رفت.
پله هایی که به قانون فساد گل سرخ و به ادراک ریاضی حیات، پله هایی که به بام اشراق، پله هایی که به سکوی تجلی می رفت. مادرمان پایین استکان ها را در خاطره شد می شد.